توی این قسمت میخوایم راجع به امکانات ترسیمی که توی پنجره گوگل مپس توی نرم افزار CSV مپ وجود داره صحبت بکنیم. اجازه بدید من قبل از که توضیحاتمو شروع کنم یه چند تا لایه درست کنم. الان من تو منوی آپشنز میرم. همونطور که میبینین الان مورد لیر کنترل فعال نیست و اونم به خاطر اینه که این پنجره بازه. من الان چند تا لایه فرض کنیم به نام rectangles، polygons، polylines و icons درست میکنم و مجددا این پنجره گوگل مپس رو باز میکنم. ببینید شما میتونید توی همین قسمت یه اجزایی رو ترسیم کنین از نوع پلیلاین، پلیگون یا حالا چندزلی، مستطیل، مربع مستطیل و اجزای از نوع آیکون. میتونید تو همین قسمت اصلی نرم افزار CSV مپ هم یه سری اجزایی رو با همین در واقع حالا از نوع چند خطی، چندزلی یا آبجکت های از نوع خط ترسیم کنین و اینا رو انتقال بدین توی این قسمت، یعنی تو پنجره گوگل مپس. و یا میتونید اجزایی رو که اینجا ترسیم میکنین انتقال بدین توی این قسمت که اینها با این دو ابزاری که اینجا هست، یعنی ابزار ایمپورت و ابزار اکسپورت انجام میشه که حالا نمونه‌هایش رو از انجام این کار رو توی همین قسمت یا قسمت‌های بعدی توضیح میدیم. ببینید برای ترسیم چند خطی، برای مثال، حالا اجازه بدید من اول یه نقطه رو زوم بکنم. این ابزار رو استفاده میکنیم و یه چند خطی رو در واقع با کلیک کردن رو ورتکساش ترسیم میکنیم. حالا در حین ترسیم ما حتی میتونیم اینجا رنگ چند خطیمون رو عوض کنیم و یا ضخامتش رو عوض کنیم. برای مثال اینجا بذاریم 4 و ادامه بدیم. برای اتمام دستورم حالا یا دکمه سمت راست ماوس رو بزنین یا کلید انتر رو کیبورد بزنین. اگه من الان بخوام یه چند خطی دیگه ترسیم کنم، مجددا این ابزار رو روش کلیک میکنم. اگه بخوام از انتهای این چند خطی ادامه بدم، اول باید این چند خطی رو سلکت کنم که نحوه سلکت و آن سلکت کردن آبجکت هم تو این پنجره به این ترتیبه که روی آبجکت میرید، وقتی که آیکون به صورت دست در میاد دکمه سمت راست ماوس رو میزنید تا سلکت بشه و یا آن سلکت بکنید. الان من این رو سلکت میکنم و دوباره این دستور در واقع این ابزار رو استفاده میکنم. الان همونطور که میبینین من دارم ادامه همون چند خطی رو ترسیم میکنم. برای ترسیم پلیگون حالا این ابزار رو میزنین. البته ما از پلیگون ها استفاده که میکنیم حالا تو قسمت های بعدی توضیح میدیم که چه کاربردی تو این بخش داره. حالا علاوه بر ترسیم، این یه پلیگونه که الان میتونیم خود این پلیگون رو باز با دکمه سمت راست ماوس سلکت کنیم و همینجا رنگش رو برای مثال بکنیم قرمز. من البته بهتر بود که کارنت لیر رو عوض میکردم اینجا قبل از ترسیم ها، ولی الانم میتونم تو همین محیط دکمه سمت راست ماوس رو بزنم روی این آبجکت ها تا سلکت بشن و بعد از شورتکات کنترل او استفاده کنم. کنترل او شورتکاتیه که برای در واقع پرسشنامه آبجکت پراپرتیز تو خود محیط نرم افزار استفاده میشه. همین مطلب باعث میشه که اینجا پرسشنامه گوگل آبجکت پراپرتیز بیاد. پلیلاین هم الان میتونم لایه‌اش رو عوض کنم به پلیلاینز و پلیگونم رو لایه‌اش رو عوض کنم به پلیگونز. این تقسیم بندی لایه ها توی این پنجره هم به این ترتیب در واقع این کاربرد رو داره که برای مثال اگه من الان فرض کنین روی این ابزار کلیک کنم و
تو این پنل لایه ها من اگه الان این لایه پلیگون رو این چک باکس ویزیبل رو بردارم، اونم دیگه این ویزیبل میشه به همین ترتیب پولیلاینز. یعنی این پنجره و اجزایی که تو این پنجره هستن در ارتباط مستقیم با پنجره اصلی هن. برای ترسیم اجزای از نوع مربع مستطیل هم به این ترتیبه که شما روی این ابزار کلیک میکنین. حالا اجازه بدین رنگ اینا رو بذاریم برای مثال سبز. کلیک میکنین و گوشه دیگه ای رو تعیین میکنین و این دستور میتونین چندین مستطیل رو پشت سر هم ترسیم کنین. برای اتمام دستورم که کلید سمت راست ماوس رو میزنین. باز من این دوتا آبجکت رو الان میتونم اول سلکت کنم و بعد حالا دستور کنترل او رو بزنم، روی این اول آبجکتس بیام و لایه‌اش رو به رکتانگلز عوض کنم. میتونم یه بارم اینجا روی این لایه دابل کلیک کنم تا لایه کارنت آیکونز بشه و حالا دیگه آیکونایی که میخوام اینجا ترسیم بکنم مستقیما تو اون لایه قرار بگیرن. برای ترسیم اجزای آیکون هم که خب اینو میزنیم و حالا اولا همینجا میتونیم با دابل کلیک روی این قسمت ما پرسنامه آیکون ها رو باز کنیم که میتونیم حالا بیایم روی لایبرری مختلف و برای مثال یه آیکون رو انتخاب کنیم و اینجا کلیک کنیم. دوباره یه آیکون هم اینجا کلیک میکنیم و برای باز دوباره اتمام دستور دکمه سمت راست ماوس رو میزنیم. حالا اجازه بدیم من اینو یه بارم صفحه رو یه ذره کوچیک‌تر بکنیم. همونطور که می‌بینید آیکونا با بزرگ کوچیک شدن صفحتون یعنی زومتون توی این پنجره گوگل مپس اینا هم بزرگ کوچیک میشن. حالا من این دفعه فرض کنید این آیکون رو میذاریم. اندازه آیکونام با توجه به زومی که الان توش قرار داریم به طور اتوماتیک توسط سیستم تعیین میشه. یعنی الان شما این آیکونتون علاوه سایز 2 برابر اینه، برای اینکه این آیکون ها رو تو زوم 8 ساخته بودین، این آیکون الان تو زوم 7 و به تبع شما وقتی زوم میکنید آیکوناتون هم توی این محیط بزرگ میشه. یه مطلبی رو هم راجع به ترسیم اجزای چند خطی و کلا پلیگون ها و این مستطیل ها و این آیکون ها بگم که شما در حین ترسیم این اجزا به جای کلیک کردن میتونید مختصات دقیقتون هم توی همین قسمت به صورت حالا لانگ لت و ایستی نورثی هر دو وارد کنید و سیستم خودش از روی مقادیری که وارد میکنین تشخیص میده که مقادیر شما به صورت لانگ لت یا به صورت مختصاته. پس مقادیر صرف نظر از کلیک کردن مقادیر رو هم میتونید به صورت مختصاتی وارد کنید برای نقاط. خب ما یه سری اجزایی رو الان اینجا ترسیم کردیم و اولین مورد نیازمون اینه که بخوایم این آبجکت ها رو انتقال بدیم توی محیط اصلی نرم افزار. برای این کار خب از این ابزارهای ایمپورت در واقع ابزار اکسپورت میتونیم استفاده کنیم. منتها قبل از این کار نکته‌ای که هست اینه که اول از همه همونطور که تو قسمت‌های قبل هم گفته بودیم شما اول از همه باید زون منطقه‌تون توی این قسمت که الان نشون داده شده با زون تصویر سیستم اگر با سیستم UTM کار میکنین یکسان باشه که الان هست. یعنی منطقه رو که ما زوم کردیم زون 39 و با توی سیستم نرم افزارم الان سیستم پروجکشن یا تصویر یونیورسال ترانسفرس مرکاتور یا همون UTM و زونش هم 39. اگه تو منطقه دیگه ای بودید که این زون متفاوت بود تو قسمت قبلم گفته بودیم، حالا اینو سریع میگیم، توی قسمت منوی دیتا مپینگ ستینگز میریم و زونتون رو عوض میکنیم به زونی که توی گوگل هست. علاوه بر بحثی که راجع به بحث زون کردیم یکی دیگه از کارهایی که قبل از انتقال انجام بخوایم بدین اینه که با این ابزار مختصاتی رو که الان در واقع این پنجره الان داره این رو منتقل کنین توی این پنجره. یعنی دوتا
پنجره ویوتون علاوه مختصاتی یکسان بشه که الان این کار رو انجام دادیم. حالا شما این بالا میبینید که مختصاتی که اینجاست همون مختصاتی است که توی این قسمت داریم. بعد از این کار برای انتقال اجزا شما از این ابزار اکسپورت باید استفاده کنین. اینو که روش کلیک میکنین یه پنلی این سمت راست باز میشه تحت نام Export Objects to CSV Map. الان برای مثال ما All Objects رو انتخاب میکنیم، یعنی تمام اجزامون رو میخوایم انتقال بدیم و این چک باکس Convert to Northing هم حتما میزنیم. ببینید نرم افزار CSV Map هم میتونه توی مود کارتزیان کار بر کار بکنه، هم میتونه کلا تو مود لانگلت که این بحث رو توی فیلم آموزشی دیگه زمانی که راجع به سیستم تصویرهای مختلف و کلا سیستم اطلاعات جغرافیایی صحبت میکنیم اینم میگیم که کاربر میتونه کل محیط در واقع سیستم نرم افزار رو به صورت لانگلت تبدیل کنه. تو اون حالت یعنی در واقع شما خطایی که میکشید، اجزایی که ترسیم میکنید همشون مختصاتشون لانگلت خواهد بود. ولی الان چون تو مود کارتزیانه ما باید حتما از برنامه بخوایم که مختصات این اجزا رو تبدیل کنه به استینورتینگ. علتش اینه که در کل پنجره گوگل مپس همیشه شما مختصاتتون به صورت لانگلته. حالا اینو میزنیم. پیغامی که برنامه میده اینه که آبجکت ها انتقال داده شدن. الان شما میتونید نتیجه این انتقال رو ببینید که ما تمام آبجکت هامون با همون حالتی که بود توی این محیط اومدن. در واقع من اگه الان پنجره گوگل مپس رو ببندم و یه بار دیگه باز کنم، تمام آبجکت هایی که ترسیم کردم برمیگردن توی این محیط و البته در صورتی که من بخوام میتونم برای مثال این فایلم رو الان یه سیوم بکنم تو همینجا، اسمشو میذاریم تست 01. اینو میخواستم بگم که ما میتونیم برای مثال یه لایه رو فرض کنین آف کنیم، مثلا لایه رکتانگلز رو اگه من آف کنم یا حتی فریز باشه، دیگه موقعی که وارد گوگل مپس میشیم اون آبجکت های مربوط به مربع مستطیل دیگه نمیان.